عزیزان محترم، امروز می‌خواهیم درباره رابطه و برقرار کردن که امام زمان علیه السلام که است موضوعی می‌گیم. یعنی در دنیای ما از او خاطر موضوع انتخاب کنیم که در دنیای پر از تلاطم و پیچیدگی و درماندگی انسان ها بالخصوص که از هر طرف مو مردم را فعلا موضوع اسمه مو مردم است. مشکلات دارستیم و مسائل ها گرفتار در مسائل های گناه گرفتار هستیم، مشکلات اجتماعی که امروز دامنگیری از مشکل مثلا ریپوریتر میگه که انسانی تعصب زور شور خود جاری است. خلاصه مشکل مور درگیر کرده از هر طرف و مو باید چیکار کنیم؟ خب واضحه بس بدیهیه، یعنی واضحاته که مو هم برنامه داشته باشیم، هم باید رابطه خو کدی از این خاندان زیاد کنیم که اینا خودون چی تاکید کردن که مشکلات طرف از مو رجوع کنیم. لذا بسیار بسیار ضروریه که مو امروز که امام وقت خو که امام زمان علیه السلام رابطه را برقرار کنیم و این رابطه را فقط رابطه زبانی یا کلامی نباشه بلکه یک رابطه مستحکم جو شونه که تا شما از این بدبختی و از این مشکلات و خود را نجات بدیم و ساعت نه فقط مشکلات از خود نجات بدیم بلکه یک معنوی یک باطنی که اون روزم در خدمت شما گفتم یک استغنای نفسی در درون برقرار شونه و مو مابین سکون باید، مابین آرامش باید، مابین اطمینان باید و زندگی از ما یک زندگی جهتدار شونه، زندگی از ما زندگی یک دایرکشن چی طرف صراط مستقیم بره. خب چند نکته در مزید تعلیم و چند داستانهایی که بسیار ضروری در نظر ما از علما که شنیدیم و تبار خواندیم در زیر رابطه‌ای که مو شمور میتونه مستحکم کنه رابطه از مو شموره و مو قدم های بعدی رو میتونی بال کنیم. این موضوع رو ما امروز انتخاب کردیم امام زمان علیه السلام. مو واقعا نمیگه که مو تمام موضوعات از مچرخش چی درباره امام زمان علیه السلام امروز باید هر چقدر مو میتونی یاد کنیم امام زمان علیه السلام را. چرا؟ چون که اگر مو فرهنگ مهدویت را، اگر مو فرهنگ امام زمانی را در منی معاشی خود رایج کردیم، اثر بسیار زیاد داره. دو اثر توجه که نزانیم دو اثر بسیار زیاد. یک اثر چیه که انسان خود در حضور امام زمان علیه السلام خیال منه، خود در محضر یزی ولی خدا خود قرار میده و هم این حضوری خود قرار داده در محضر امام زمان علیه السلام هم فردی اثرات داره هم اجتماعی اثرات. فردی اثرات چیه که وقت انسان خود در مقابل امام زمان علیه السلام قرار میده، از گناه‌ها خود بچاو، از معصیت‌ها خود بچاو، از کینه و بغض و عداوت و از تهمت و از اینا خود بچاو مونه انسان. این فردی واقعه. خدا نخواسته نمونه یک جوانی که برد اتاقی تنها گرچه موبایل باشه، آزاد موبایل باشه، خانه و بابیش اصلا توق نمیتونه، نانیش توق نمیتونه، دین کمبل قرار که تشیشته خواه دراز کشته رهی و خدا نخواسته بو غلط سایت رو توق کنه کی رو میتونه اونو امی فرهنگ مهدویت یا امی خود رو در مقابل امام زمان قرار دادو انسان را روک مونه که انسانی گناه نکنه. این از لحاظ فردیش. از لحاظ اجتماعیش انسان فوق مونه که واقعا یک ایده از جوانها جمع میشه، یک ایده از مؤمنین جمع میشه، یک ایده از افرادهای یک سوسایتی که دردمند است اونها جمع میشه و خود را موظف میدانه، وظیفه دار میدانه که ما باید بریم برای اجتماع کار کنیم، برای مردم کار کنیم، کارهای فرهنگی رو پیش ببریم، مردم رو باید به طرف صراط مستقیم، مردم رو باید به طرف کمال الهی باید. این از خود که یک دانش یک اثر شی که دو اثر داشت فردی و اجتماعی. یک اثر دیگه که بسیار معاشی و زیاد ضروریه برایش ویه که امید میده امام زمان علیه السلام انسان از زندگی پوچگرایی، زندگی بی آرامی و بی سکونی انسان را برمونه. واقعا اگر مو برای امام زمان علیه السلام مو یقین داشته باشیم و فرهنگ را این فرهنگ مهدویت رو معاشی رو باید مو امیدوار میشیم از آنیمت برادر. این مشکلات و این بلاها و این آفتها و این که البته علامات هم هست انشاءالله در خدمت شما میگم که یکی از علامات میه که بلاهای طبیعی، زلزله‌ها، سیل و از این ناجوری‌ها در منی روایات بیان شده. امام صادق علیه السلام 4 سال پیش این کسی بود. لذا مو باید به طرف امام علیه السلام، به طرف
آقا بایم، به طرف منجی بشریت بایم و بعضی از کارها را باید ما انجام بدیم که رابطه ما باید زیاد شد. عزیزان محترم برادران من، یکی از بسیار از اعمال بسیار ضروری که علما تاکید مونه و استاد علی که ما خدمتش رسیدیم بسیار تاکید مونه، اون روز توجه که نزانی من 40 روز دعای عهد خواندو است. اگر میخوایی دعای عهد را 40 روز بخوانی، سر صبح بعد از این نماز تا تقریبا 8 بجه را اگه که انسان میتونه رو بور مشه واکینگ مورا تفریح مورا ایدابولا مورا میگو شاید کسی گو سدیش بیزنه و موبایل رو اون بیخانه بریچی هم خود انسان گوش کنه، انسان مفاتیح رو واسه بیخانه بسیار تاکید شده. اگر موقع 40 روز انسان دعای عهد را بخوانه، زبور امام زمان علیه السلام را درک کنه. یعنی اگر انسان از دنیا برم بس دوباره اگر عمر بس میتونه دوباره پیدا یعنی زنده شد. بعد اگر ظهور در نتونستی مطابق روایات که تو رجعت در ما خب عقیده بر رجعت داره دیگه که هر امام از ما دوباره زنده میشه. امام زمان علیه السلام بعد از ظهور که شهید میشه دوباره باز ما رجعت میشه. در اون زمان موقع تو امام زمان علیه السلام را درک کنید. ایزای دعا بسیار زیاد تاکید شده و همه شما در خدمت شما بگم آخرین وقتهای امام خمینی رحمت الله علیه بود بیمارستان مریض شده بود و گفته یک نفر گفت که رفتم تو خود کنار شید دستیستر شید مفاتیح الجنان بود. دیده بعضی اوقات مفاتیح الجنان بعضی نشانی میزنه. مگم کاغذ نشانی زده بود رفتم تو خود دیدم که همون مفاتیح که جایش نشانی زده بود دعای عهد بود. یعنی امام در آخرین وقتهای خوب درو دعای عهد فراموش نمونه و دعای عهد درو زیاد کنم و برمی خانه مسلسل. مو شما عزیزان خود رو در این مشکل حالات باید رجوع کنید به طرف دعای عهد. البته مهم نکته‌ای که در دعای عهد علما تاکید کنند که شما خبریم که قرائت ظاهری الفاظ نباید باشه، بلکه امام جعفر صادق علیه السلام که 40 روز که تو دعا میخوانی از نامش هم معلومه دعای عهد، یعنی عهد و پیمان بسته کدو کد امام ای امام ما تا آخرین وقت را تا آخرین دم خود تا آخرین قطره خون خود ما که دستو عهد و پیمان بسته بودم و اهداف تو را کس ما پیش مون. این دعای عهد را باید در این یک انسان بخوانه و امی عهد را در دعای سرداب امام زمان علیه السلام زوریا که رفته امی کربلا رفته اگر دقت کرده باشه در دعای سرداب امام زمان علیه السلام نوشته که ای امام ما تمام سرمایه خورد، تمام سرمایه در پای استو کس ما نثار. یعنی مهمترین کاری اسمو طبیق بیزی دعای عهد ای باشه که ما تمام کار امام زمان علیه السلام باشه. لحظه به لحظه ما باید امام زمان کسته کنیم. اهداف شیر ما باید پیش کنیم. باز ما میتونی امام زمان ظهور شی در کنی یا رجعت رو کسته مو دوباره بوری کنی که امام زمان علیه السلام دوباره مایا مو امام زمان رو در کنی. شما زن تو که امروز در بلاها که در منی مردم دنیا بلاها هم ده و خصوصا برای شیعیان در بلاها و ظلمها در شو داره مو خیال کنی که این بلاها برای امزی انسانها برای زمو است مایا. دیدی گفت آدم میگه در یمن در گو یک غریب دختر بابیشی فوت کرده شهید شده درو گریه مونه در فلسطین میته دیگه جایا میته در کویته انسان ظاهرین حالت چی میگردن مگه این آدم درد مونه واقعا میگه که چقدر ظلم درو شده ای در حالی که میگه از تمام از اینکه در بلاها خود امام زمان علیه السلام برش نازل میشه. یعنی امام زمان علیه السلام که دلی بسیار رؤوف داره و دلی بسیار نرم داره، چطور میشه که در زمان غیبت خدا نخواسته بوره تفریح کنه یا نعوذ بالله در خوشگذرانی و در عیاشی خدا نخواسته مبتلا نه عزیزان امام بسیار ناراحت است. این ظلم‌ها که تو ناراحت میشه. نظام ما درو میخوانیم در دعای ندبه که الحمدلله شما میخوانیم عزیز علیه ان تحیط بک دونی البلوا. آقا جان بر من چقدر سخت است که بلاها شما را احاطه کرده. یعنی امام را بلا کرده هم مور بلا احاطه مونه در دعا میخوانی عزیز علیه ان تحیط یعنی محیط تو را احاطه کرده دونی البلوا تو را بلاها احاطه کرده. مو چی خبر داریم عزیزان من برادران من که بلاهای امام زمان چیه؟ دنیا هم که ظلمها میشه مو ناراحت میشیم امام زمان اسلام این مصیبت‌ها که تو اونه بیشتر طرف از این بلاها رنج ببره لیکن چی کنه که دستاشی بسته چی کنه که حکمت پروردگار عالم درو
این اقتضار نمونه که امام زمان علیه السلام ظهور کنه. البته ما امیدوار هستیم و علمایی رو میگه که احکامات هم رو میگه که ظهور که بسیار بسیار نزدیکه و مشمولی رو بگم از زنی من برادرای من ظهور یک بارکی میشه. یعنی یک بار ایتنیه که بگی بعضی علامات پورا شد امام زمان نمد، نه، بعض اوقات علامات پورا شد امام زمان بازم ماید و آماده باید باشه. باید توجه داشته باشیم که نشنه که در امام زمان اینی جمعه سبا که جمعه است امام زمان ظهور کنه و خبر نشد. دلها روایت میگه دلها یک بارکی آماده بشه، حتی بیورا آماده و مردم طرف شی که امام ماید. لذا بلاهای امام زیاد است زمین. مو هم باید درد که امام داره نسبت به مؤمنین، نسبت به مظلومین، نسبت به مسلمان ها، نسبت به اطراف مو باید درد بخواهید. شما تو که نظر من مگه عاشورا و بلایی که بر امام حسین نازل شد همین بلا را کسته برای امام حسین برای امام زمان علیه السلام نازل میشه. مو میخوانید در دعاهای امام حسین علیه السلام که چی میگه؟ یا لیتنی کنت معک، یا امام حسین کاش ما که دست تو بودم، کاش ما در سرزمین کربلا ما بودم. و واقعا در امام زمان علیه السلام باید میچه امام حسین علیه السلام باید مگه چی رو میخوانید؟ یا امام ما میخواهیم که کاش ما در کربلا ما بودم. شاید و شاید امام حسین علیه السلام باید امام حسین زمان خود رو شما چیکار کنید؟ امام اسمو استاذانی من تو امام زمان را چقدر یاد می‌کنی در روز؟ اگر تو در عاشورا بودی این امام حسین شاید بگه که امروز باید تو شاید در یاد از من نبودی از زنی من برادرانی من. امام زمان خو پیدا کنم، امام زمان خو پیدا کنم. امام زمان اطراف از مو شما طرفش توجه نداریم. ای امام زمان علیه السلام تو دست از مرا بگیر، تو مرا مجذوب از خود قرار بدی. امام زمان علیه السلام نسبت به مسائل اجتماعی خود، نسبت به مسائل فرهنگی خود به تفاوت نیست از زن من. موشم اگر میخوایی یا لیتنی کنت معک چی پیاده کنی و این مطابق از مو خود قرار بدی، مو است که درد که امام زمان علیه السلام داره نمی درد را من خود پیدا کنی. دیدی خدا نشان میده استاد علی بسیار خوب جمله میزنه مگه مو نشنه که مو زندگی عادی و زندگی معمولی از مو امروز مو را اشونی و غیبت امام زمان را بریز مو بسیار عادی شوشنه و واقعا نمیده شده. غیبت امام زمان علیه السلام یکی از فلسفه‌ایش بود که مو طرف امام رجوع کنیم، یعنی یافته امام را که مردم کشت شهید کرد، مظلومانه شهید کرد، خدا یک از فلسفه‌ایش بود که امام بی که مردم طرف رجوع کنه. لیکن مو درو میگنی غیبت امام زمان علیه السلام در پس پرده بریز مو عادی میشه. بابا ما زندگی ما تیت میشه، نام خو پیدا مونم، دینی مسائل خورم که مجتهدین میگرم، علما میگرم، در مجلس هم که شرکت مونم، گریه و ماتم هم که مونم، در محفل سرور و جشن و سرور هم که شرکت مونم دیگه. واه دیگه هیچ کار نیه، کار دنیا هم که جاریه دیگه چیزی کم ندارم از آن من. نه، یک چیزی تو کم داری، یک چیزی که تو غافل هستی، درد کارهای اجتماعی نه، درد اصلاح معاشره، اصلاح اسکول زنیمه. این مو از این چیزها که اصل است ظهور این اصل چنیه که منیست تو درد باید پیدا شده. مو تمام کارهای عادی خود درو تیر کنی و زندگی هم تیر میشه درو روزم تیر درو شده رایه. مو درام یزی زنی است یه زنی من برادرانی من. ازها چیزی که غافل است دیزو درد امام زمان کی درد داره، مو هم باید درد داشته باشی. والله از زنی من خدا شاید دیروزی تقریر که تیاری میکردم میخواندم کتابا رو علما رو گوش میکردم، شما خود 30 منیت 40 منیت کس گوش کنید، باور کنید خدا شاید ما خودم ریاکاری نمونم 4-5 کتاب را 6 سایت را سخنرانی‌ها رو گوش کنید ولی 30 منیت وسط چه بعضی از کلمات رو که اینجا مناسب نیه که بیان کنم بیخی انسان لعنت ولا بریس خود ما در کجا قرار گرفتیم، چیکار کنیم در امور عزیزان من. درد کسته از 100 دوا کسته بهتر است. خدا شاهد است امی درد اگر باشه بسیاری مسائل های دنیا، مسائل های اجتماعی محل میشه. یک شعر برای شما بخوانم که انسان کدی امام زمان رجوع کنه، درد امام زمان از امام زمان بخواه. امروز امیر در میخانه تو امام زمان، امروز امیر در میخانه تو
فریاد رس این دل دیوانه توی تو، مرغ دل را که بیکس رام گیرد. آرام توی، دام توی، دانه توی تو. ای امام زمان علیه السلام. امروز امیر الامرا جز تو کسی نیست، بر ناله دل غیر تو فریاد رس نیست. عزیزان، قصه مجتهدی را برایشون گفتم. آقای مجتهدی را که بسیار یکی از علما بود که آیت الله مرشی تعریفی کرد، آیت الله خامنه‌ای تعریفی کرد و دیگر از این بزرگوارا که تعریفی میکرد. بسیار یک قصه جانانه خوش نقل مونه که میگه ما 40 شو در کوی خضر، همین مسجد جمکران که بوری دوریا شاید رابطه باشه، مسجد کوی خضر بال که اونجا بسیار بابرکت جایه و اونجا شهدای نام دفن است. میگه ما 40 شو اینجا چیله کشیدیم که دعاها بخوانیم، حالات امام زمان توجه کنم، گیری اوزاری کنم. که امام علیه السلام دایرکت هم رابطه داشته آیت الله مجتهدی و بسیار واقعا انسان بسیار با عمل که گفتم علما تعریف کرد. من شیشته بودم که دیدم یک نفر ما بچهش در بغل چی و بسیار پریشان دمنی کمره وارد شد. منی کمره که مخصوص است اما سلام کرد، گریه میکرد. ما دیدم گفتم چرا پریشان استی، چرا ناراحت استی؟ باور کنید گفت که ما 10 سال میشه که بچه ما این واقعی عجیبه نه؟ انسان اگر 1 گنټه خواب نکنه، 2 گنټه خواب نکنه، 1 روز خواب نکنه پریشان میشه. 10 سال که بچه درو خواب نموره وزول بعد نمومرم دکتر رفتم کجا ما نرفتم، گیری امام رضا علیه السلام رفتم، امی طرف کوم مادم و درو هرچ دعا میخوایم بچه ما درو شفایاب نمیشه. گفتیم گو کس پرسان کردم که گو مقدس جای دیگه هست، گفت کوی خضر. اما دو معنی که تو هم درو دعا میخوانی فلان میخوانی. آیت الله مجتهدی گفت، آقای مجتهدی گفت دل و بسیار درکت نیزی. این رو میگی گفتم توی میگی اما دو زیر آسمان گریه کدوم زاری کدوم. گفتم ای امام زمان علیه السلام توی رو بچه زیر شفا بدی، خوب گریه کدوم ناله کدوم زور مقدم سی دوران درو گریه مکدوم که اون نفر اماد جیغ زد که آقا تو امام زمان استی کی استی که بچه مازی زمزمه سو دخاورا 10 سال بعد پایشی گرفت، پایش ولی گفت نه تو امام زمان علیه السلام استی. گفت ما امام زمان نیست و ما خاک پای امام زمان نیست. ها ما رجوع کردم به امام زمان علیه السلام، ما واسطه قرار دادم خدا را به امام زمان علیه السلام که امام این بنده خدا دا مشکل گرفتار است. خب عزیزان من، مو شما دا مشکلات خوب، مو شما دا مصیبتات خوب چقدر در صحیح معنی مثل آقای مجتهدی رابطه خوب برقرار کردیم که موزی بوری کرامات میگردی، موزی باید در باید در خورا دوایش کسته این بود دمنی معرفی مو دمزین مسائل ها که گرفتار هستند. این وقتی گرفتان بجای باید به طرف طرف خدا باید به طرف اهل بیت باید که تعبیر در جای خوب درو چی مکن آقا درو چی مکن مگه او سنی که از کربلا ما تو درو شفا میدم نمیشه او امام زمان علیه السلام که ما تو شفا میدم نمیشه کجای امام زمان چی مو و مو ایتایز مذهبیا باید رجوع کنی به امام به طرف آقای خو به طرف مولای خو. ای مولا مو نداره بجوز از تو کسی، مو نداره بجوز از تو کسی. شما تو خی نزانی من کدی از این مبادیا همین فضیلت زی اخبار خبره موستون خبره بزرگی زی آقا خبره مشکلات زی ولی بودن شرکت خبره لیکن درو خاندان درو تنامی معاشی از اون درو تنامی علی خاندان خبر داره که امام حسین علیه السلام روزی کدی فوجی اشقیا که درو روزم گفتم که گپ میزد فرمود ما که چی مشکل دارم؟ آیا ما حرام را حلال کسته کنیم؟ آیا ما حق شما را زایل کنیم؟ آیا ما بچای شما را نان شکسته گرفتم؟ آیا ما چیکار کنم؟ هیچ کسی هم هیچ نگفت از دانی من برادرانی هیچ جمله بیان نکرد. امام فرمود که خب وقتی که شما در یک جمله نداریم که ما رو بگیم واقعا نمیداره. امام بگو کار نکرده امام حسین علیه السلام. امام یک جمله میگه، امام یک جمله بسیار جانانه میگه فبما تحل دمی، پس چرا خون از من حلال رو قرار میدی؟ فبما تحل دمی، برای چی جمع شدید؟ برای چی میخواین مورد کسب بکشید؟ چرا برای چی میخواین زنهای مورد اسیر کنید؟ تو که نزدانی من انسان رو که در جهالت گرفتار شد و امام وقت خور نشینا
مو کار نداری یا امام حسین فرزند رسول خدا، کار نداری. مو فقط یا تو یزید رو بیعت کن یا کشتش و اون نفری که امام حسین علیه السلام را سرش را روز اصلی عاشور برد، سرش را از بدنش جدا کرد، اولین نفر بود. این سران را بودن، سران مخصوص را اول برد کنی عبیدالله ابن زیاد. یک نفر سری امام حسین علیه السلام را برد کنی عبیدالله ابن زیاد که بوره و بگه که ما این سری ابا عبدالله علیه السلام را دو مرا انعام بدی. بسیار عجیب شعر خواندن امی آدم که سری ابا عبدالله علیه السلام را مبرد گیری عبیدالله ابن زیاد. چی میگه؟ گوش که شعر ما یادداشت کردم. اینی رکابا فزة و ذهبا، اینی قلت سید المحجب، قتلت خیر الناس اما و ابا و خیرهم ادیون و سبونا نسبا. ای عبیدالله ابن زیاد، رکاب از مرا پر از طلاق کن. اینی رکابا فزة و ذهبا، فزة نقره و طلاق. اینی قتلت سیدا محجبا، ما آقای بزرگوار را به قتل رساندیم. آقای بزرگوار را به قتل رساندیم. امسر در مبره موچ در اقرار آقای بزرگوار بهترین امت را از جهت حسب و نسب قتلت خیر الناس اما و ابا و خیرهم دیون و سبون النسب، از جهت نسب، جهت پدر مادر را که بسیار اعلی بودن ما او را کشت. باید رکاب از مرا، باید دامن از، باید جیب از مرا پر از طلاق استکر. ابن زیاد سرزنش کرد چی واقعا که وقتی تو خبر بودی که این سید المحجبه هسته، آقای بسیار جانانه هسته، چرا به شهادت رساندیش کرد؟ چرا سرش از بدن جدا کرد؟ دیگه امام هم میتون غریب بوده زن، دیگه امام هم تر غریب بود. مردم خبر بودن، نه بزادی پروردگاری الله، مردم خبر بودن که رواسه رسول خدای امادن امام حسین شهید کرده. دمانی عبرتای عاشورا که استاد علامه احمد خاتمی که امام است، این کتاب دیگه ده عبرتای عاشورا. یکی از عبرتها همیه که چرا مردم ما از 50 سال بعد از وفات رسول گرامی اسلام امام حسین در بود دردناک حالت شهید کرد. چرا؟ یکی شهید بوده زنی من بی‌تفاوتی. یکی از بی‌تفاوتی چی بوده؟ مرد چی کرد؟ حواس. اونهایی که معاشره را درک میکنن، اونهایی که سوسایتی را درک میکنن، اونهایی که شرایط را درک میکنن، اونها پالنش زنی مرد. اونها قیام نکردن، اونها در خلاف یزید قیام نکردن. امام غریب ماند، امام را درناک حالت شهید کرد. بیمانه در جای خودی جهالت در جای خود. یکی از علت اصلی علت عاملی که سببی که امام حسین به شهادت رسید خواص بود زنی. عبدالله ابن مدینه بود که عبدالله ابن عباس ولی انسان ها بعضی ولی شک مونه واقعا چرا امام حسین تو ساعت ندادی؟ بعضی ما برای امسری حضرت زینب حتی شک مونه، بعضی بالاتر مونه، شاید توجیه مونه، بعضی محمد حنفیان مدینه شرمندی. با البته بعضی هم امام حسین هم تر ایش تا که اطلاق نظر بهش نداد. لیکن میگم دمانی نزی زمانی که امام حسین قرار گرفته بود افرادها وظیفه خود جامع امروز امام زمانه علیه السلام غریب است. آواز یک صلوات به محمد اللهم صل علی محمد و آل محمد. حضرت امام موسی بن جعفر علیه السلام که امشو شهادت شمسته، شهادت ازی بزرگواره و شما باید بیزی باب الهوایج متوسل شنید میشم که این خود امام مظلوم بود و آخر اشاره به مصیبت مگم. این امام درباره امام زمان علیه السلام، این امام درباره امام زمان مگه درباره آقای از مدرو مگه، درباره مولای از مدرو مگه، درباره امام آخر از مدرو مگه چی مگه